سایه‌های خیانت، جایی که پرده از رازهای پنهان زندگی‌ها برداشته میشه. عید برای من همیشه بوی شیرینی و دور همیهای خانوادگی داشت. تا اون سال، همون سالی که یه دید و بازدید ساده زندگی منو از این رو به اون رو کرد. اگه بدونی توی یه مهمونی خانوادگی چه رازی میتونه پنهون باشه، هیچ وقت به آدمای دور و برت با خیال راحت نگاه نمی کنی. سحر هستم، از اون دختر بچه هایی که توی یه خانواده معمولی به دنیا اومد. نه توی فقر بزرگ شدم، نه توی ناز و نعمت. یه خانواده سنتی که بابام سرکارگر بود و مامانم یه زن خونه دار که همیشه به هم یاد میداد چطوری یه زن خوب باشم. از همون بچگی توی گوشم خوندن که زن باید سازگار باشه، صبور باشه، زندگی رو حفظ کنه. اما هیچ وقت یادم ندادن اگه روزی تو زندگی یه چیزی بشکنه چی کار کنم. من دختر آرومی بودم. توی مدرسه نمره هم همیشه خوب بود. عاشق قصه های عاشقانه بودم. فکر می کردم وقتی یه زن و مرد با عشق ازدواج کنن، دیگه هیچ چیزی نمیتونه بینشون فاصله بندازه. عید همیشه برای من بوی شیرینی، لباس نو و دور همیهای خانوادگی بود. ولی اون سال یه راز همه چی رو عوض کرد. از بچگی عید رو دوست داشتم. اون حس تازگی، بوی سبزه و سنبل و دیدن فامیلایی که فقط سالی یه بار می دیدمشون. و از همه مهمتر عیدی گرفتن. مامان همیشه به هم می گفت عید شروع جدیده. هر چی بدی بوده تموم شده و هر چی خوبی هست تازه شروع میشه. منم باور داشتم. همیشه فکر می کردم آدما مثل عید هر سال بهتر و پاکتر میشن. وقتی بزرگتر شدم این باور کم کم تغییر کرد. فهمیدم که نه آدم‌ها، نه عشق، نه زندگی، هیچ کدوم مثل بهار تازه نمیشن. بعضی چیزها مثل درختای خشک فقط ظاهرشون قشنگ میمونه، ولی از درون پوسیدن. و من این حقیقت رو توی یه عید دیدنی ساده فهمیدم. و زندگی همیشه اونطوری نیست که توی قصه ها میخونن. آرمانو توی دانشگاه دیدم. از همون ترم اول عاشقم شد. از اون پسرایی بود که زبون باز بودن، خوب حرف می زدن، خوب جذب می کردن. مامانم همیشه می گفت مردی که بتونه قشنگ حرف بزنه حتما یه جایی یه حرفی رو قشنگ قایم میکنه. ولی من گوش ندادم. آرمان یه مرد قد بلند با چشمای قهوه‌ای، یه لبخند خاصی داشت که انگار میگفت میتونم بهت خوشبختی بدم. بعد از 3 سال ازدواج کردیم. زندگیمون تا حدی معمولی بود. نه خیلی عاشقانه بود، نه خیلی تلخ. آرمان یک کارمند ساده بود، ولی رویاهای بزرگی داشت. یه چیزی همیشه توی دلم میگفت آرمان آدم رازداریه. مردی بود که زیاد احساساتشو بروز نمیداد، ولی بهش اعتماد داشتم. شاید هم اشتباه من همین بود. همه ی تلاشم رو میکردم که یه زن خوب براش باشم. میدونستم که یه بخشی از گذشتشو هیچ وقت به هم نگفته. هر وقت هم سوال میکردم فقط یه جمله داشت: مهم اینه که حالا با همیم. چند سال اول خیلی سخت نگذشت، ولی کم کم یه چیزایی توی رابطمون تغییر کرد. آرمان یه وقتایی میرفت توی خودش. همیشه میگفت خسته است. منم باور میکردم.
حالا که به عقب نگاه میکنم میبینم اون جمله خودش یه زنگ خطر بوده. وقتی با آرمان ازدواج کردم عیدامون هم مشترک شد. هم عید دیدنی خونه خانواده من هم خانواده اون. رسمش این بود که اول میرفتیم خونه پدر و مادرش، بعد نوبت فامیلای دیگه بود. اون سال مثل همیشه عیدو با خانواده آرمان شروع کردیم. بعدش هم نوبت فامیلای دیگه بود. یه عالمه مهمونی و شیرینی و چایی و حرفای تکراری تا اینکه اون مهمونی لعنتی رسید. مادر شوهرم زنگ زد که دور همی قرار خونه دخترعمه آرمان پرستو باشه. راستش من فقط یه بار توی عروسی دیده بودمش. خیلی چیز ازش یادم نمی اومد جز این که چند سال پیش از شوهرش جدا شده بود و توی تهران زندگی می کرد. اما اون شب لعنتی زندگی منو عوض کرد. همون موقع که داشتم آماده می شدم آرمان یهو از اتاق اومد بیرون و با یه لحن عجیب گفت یه لباس ساده بپوش، نمیخوام زیادی جلب توجه کنی. جواب دادم ساده بپوشم؟ چرا؟ اصلا این حرف چه معنی داشت؟ یه حسی تو دلم وول خورد ولی چیزی نگفتم. یه لباس ساده پوشیدم با یه آرایش خیلی کم. من توی این 3 سال زندگی با آرمان فهمیده بودم وقتی همچین حرفی میزنه یعنی خودش یه چیزی توی ذهنشه. بازم به روی خودم نیاوردم. اون شب وقتی داشتم آماده می شدم متوجه شدم آرمان از همیشه بیشتر به خودش رسیده. عطر خاصی زده بود که معمولاً فقط برای مراسم‌های مهم استفاده می کرد. بهش گفتم چقدر خوشبو شدی، انگار داری میری خواستگاری. یه لبخند مصنوعی زد و گفت مهمونی خانوادگی دیگه، باید مرتب باشم. خیلی دقت نکردم ولی توی راه متوجه شدم یکم عصبیه. همیشه وقتی یه چیزی توی ذهنش بود دستش رو روی فرمون ماشین میزد. اون شب هم همین کارو میکرد. گفتم چته آرمان؟ چیزی شده؟ سریع خودشو جمع جور کرد و گفت نه بابا، یکم خستم. وقتی رسیدیم خونه پرستو پر از مهمون بود. صدای خنده، بوی شیرینی تازه، بوی قرمه سبزی، بچه هایی که دنبال هم می دویدن، مردایی که با صدای بلند بحث می کردن و حرف می زدن، زنموها و داییها نشسته بودن و تخمه می شکستند. همه چیز عادی بود. پرستو میزبان امشب با اون لبخند مرموزش وسط سالن ایستاده بود تا وقتی که آرمان پرستو رو دید یه لحظه ماتش برد. چشم تو چشم هم شدن. یه چیزی بینشون بود، نه سلام معمولی نه لبخند عادی. یه چیزی بود که من ازش خبر نداشتم. نشستم کنار زنم و لیلا که همیشه از همه چیز خبر داشت. بی مقدمه آروم گفتم پرستو چقدر عوض شده، کی برگشته تهران؟ زنمو نگاهی کرد و گفت چند وقتی میشه. شنیدی طلاق گرفته؟ آره ولی دلیلشو نمیدونم. زنمو یه نگاهی به من کرد و یه نگاهی به آرمان انداخت. انگار یه چیزی میدونست که نمیخواست بگه. یه لحظه مکث کرد، بعد زمزمه کرد میگفتن قدیما عاشق یکی از پسردایی‌ها بوده. یه مدت هم با هم رابطه داشتن. همه چی هم بینشون جدی بود. ولی بعدش همه چی به هم خورد. پرستو ازدواج کرد و پسرداییش هم رفت سراغ زندگیش. نگاه هم ناخودآگاه رفت سمت آرمان. یه حس بدی افتاد تو دلم. نکنه اون پسردایی شوهر من بوده. حس کردم نفس هم سنگین شد که زنمو یه نگاه عاقل در صفیه کرد به هم و گفت دختر جون، یعنی تو نمیدونی؟ اون پسر شوهر خودته. حس کردم
خونه توی رگ‌هام یخ زده. همین جور که داشتم باهاش حرف می زدم احساس کردم آرمان کنارم نیست. سر چرخوندم، همون لحظه دیدمش. اون نگاه یخزده‌اش. درست وقتی که پرستو وارد شد، لباس مشکی تنگ، موهای بور، لبخند مرموزش، دیگه نمیتونستم نفس بکشم. هر دقیقه که میگذشت نشونه ها بیشتر میشد. آرمان یه لحظه خودش رو جمع و جور کرد. ولی اون نگاه، همون نگاهی که یه مرد وقتی زنش رو برای بار اول میبینه بهش میندازه. یه چیزی ته دلم ریخت. طول کشید تا بفهمم چه خبره. ولی از همون لحظه دیگه ذهنم ولش نکرد. آرمان سعی کرد طبیعی رفتار کنه. ولی چند بار نگاهش به پرستو قفل شد. یه بارم که منو اصلا ندید، یواشکی داشت یه چیزی توی گوشش میگفت و پرستو ریز خندید. اون لحظه یه حس عجیبی داشتم. ترکیبی از خشم و شک و یه چیزی شبیه ترس. سعی کردم خودم رو آروم نشون بدم ولی دلم شور افتاده بود. کم کم متوجه شدم که پرستو هم یه جور خاصی رفتار میکنه. وقتی آرمان حرف میزد با دقت گوش میداد و وقتی از کنارش رد میشد انگار عمدی خودش رو نزدیکتر میکرد. اینا اتفاقی نبود. هر دقیقه که میگذشت نشونه ها بیشتر میشد. اون نگاه های دزدکی، اون خنده های یواشکی، اون لحظه هایی که فکر میکرد من حواسم نیست. کشف حقیقت اون ماجرا. نمیدونم چطور خودمو کشیدم تو آشپزخونه. دست ها میلرزید. داشتم یه لیوان آب میریختم که صدای آرمان و پرستو رو از تو حیاط تو همون فاصله کوتاه شنیدم. قلبم ریخت. باید گوش میدادم. رازشون برملا شده بود. از اونجا دید داشتم به حیاط. در شیشه آشپزخونه نیمه باز بود و من واضح دیدم که آرمان و پرستو توی حیاط ایستادن. آرمان یه دستش توی موهاش بود، مثل وقتایی که استرس داشت. پرستو هم لبخند میزد. بعد پرستو دستش رو گذاشت روی بازوی آرمان. چیزی گفت که باعث شد آرمان بخنده. پرستو با خنده گفت هنوزم وقتی نگاهت میکنم یاد اون عیدی میافتم که آرمان سری حرفشو قطع کرد. پرستو بس کن، الان وقتش نیست. اما پرستو آروم گفت چرا؟ میترسی زنت بفهمه؟ همون لحظه بود که فهمیدم گذشته آرمان هیچ وقت تموم نشده. اون لحظه دنیام روی سرم خراب شد. دست ها می لرزید. گوشی رو برداشتم و یه پیام به آرمان دادم. بیا آشپزخونه. چند دقیقه طول کشید تا بیاد. وقتی اومد قیافش به هم ریخته بود. اولین چیزی که گفتم این بود که آرمان چه خبره؟ سعی کرد خون سرد باشه. چی و چه خبره؟ مهمونیه؟ حرف می زدیم. نزدیکتر شدم. صدام آروم ولی محکم بود. چرا به هم دروغ گفتی؟ سعی کرد آروم باشه. چی؟ چی میگی سحر؟ گفتم تو باهاش رابطه داشتی درسته؟ رنگش پرید. همین رو میخواستم ببینم. سحر داری چرت و پرت میگی. پوزخند زدم. به هم دروغ نگو. نگاهت بهش، رفتارت، همه چیز معلومه. چند ثانیه سکوت کرد. بعد با صدای آروم گفت قبلا یه چیزی بین ما بوده. خیلی سال پیش ولی تموم شده. اون لحظه قلبم مچاله شد. خندیدم. یه خنده تلخ. آره، پس چرا الان اینجوری نگاهش میکنی؟ چرا وقتی فکر کردی من نمیبینم یواشکی باهاش حرف زدی؟ حرفی برای گفتن نداشت. همه چیز برام تموم شد. این آدمی که 8 سال باهاش زندگی کرده بودم همونی نبود که میشناختم. پس اون شبایی که دیر میومد خونه، اون لحظه هایی که بی دلیل سرد شده بود، دلیلش همین بود.
اون شب وقتی برگشتیم خونه یه دعوای اساسی را افتاد. آرمان سعی کرد خودشو بیگناه نشون بده، ولی من دیگه اونی نبودم که بخوام از کنار همچین چیزی بگذرم. دیگه نتونستم تحمل کنم. از همون شب شروع کردم به چک کردن گوشی آرمان. شاید کار درستی نبود، ولی من دنبال حقیقت بودم و چند وقت بعد چیزایی پیدا کردم که فهمیدم ارتباطشون مال گذشته ها نبوده. پیام هایی که توی گوشی آرمان پیدا کردم همه چی رو برام روشن کرد. پرستو فقط یه خاطره قدیمی نبود، یه رابطه پنهانی توی زندگی من بود و چیزایی که پیدا کردم دنیا رو روی سرم خراب کرد. پیام های آرمان و پرستو. کاش یه تصمیم دیگه گرفته بودم. دلم برای اون روزها تنگ شده. تو هنوز همون پرستویی. دیگه نتونستم توی اون زندگی بمونم. آرمان برای من تموم شد. یه هفته بعد چمدونم و بستم. از خونه آرمان زدم بیرون و برگشتم خونه پدرم. مامانم نگاهم کرد و فقط گفت دیدی گفتم مردی که خوب حرف میزنه حتما یه حرفی رو قایم میکنه. طلاق گرفتم، نه به خاطر اینکه نتونستم ببخشم، بلکه به خاطر اینکه فهمیدم یه زن وقتی چشمش رو روی خیانت ببنده دفعه بعد فقط بیشتر تحقیر میشه. من همون دختر بچه‌ای بودم که فکر می‌کردم عشق برای همیشه دووم میاره، اما فهمیدم که توی زندگی واقعی عشق اگر توی دستای آدم درست نباشه میپوسه، میگنده، از بین میره. به حس شیشمتون اعتماد کنید. وقتی یه چیزی توی دلتون سنگینی میکنه، وقتی حس میکنید چیزی درست نیست و یه جای کار میلنگه، همون لحظه وایستید و چشماتون رو باز کنید. چون زنی که خودش رو به خواب بزنه هیچ وقت بیدار نمیشه. یادتون باشه خیانت همیشه از همون جایی شروع میشه که یکی میخواد گذشتش رو پنهون کنه و بدونید که بعضی رازها دیر یا زود توی یه مهمونی ساده عید و یا دور همی ساده خودشون رو نشون میدن. خیانت فقط یک اشتباه نیست، بلکه یک انتخابه.